نام خدا. سلام و درود خدمت شما بازدید کننده گرامی از کانال گذر 32. امیدوارم که تا این لحظه روزتون به خوبی و خوشی سپری شده باشه. در این ویدیو قراره که بهتون عمومی ترین آنتیویروس سال 2020 جهان رو معرفی کنیم و مختصری راجبش توضیحات تکمیلی رو جهت آشنایی شما عزیزان بیان کنیم. پس با ما باشید و تا آخر این ویدیو رو تماشا کنید. اما قبل از هر چیز اگر تازه با کانال ما آشنا شدید و یا تاکنون در کانال گذر 32 دنبال کننده یا همون سابسکرایبر نشده اید، همکنون دنبال کننده بشید تا قبل از همه بتونید ویدیوهای جدیدی آپلودی ما رو تماشا کنید و جهت حسن نیت خودتون لطفاً کانال رو به دیگران پیشنهاد و ویدیوها رو لایک کنید. خب همونطور که میدونید جهت امنیت یک سیستم و کلا هر سیستمی چه مجازی و چه حقیقی باید امنیت و سکوریتی باشه تا نظم در اون سیستم برقرار باشه و این امنیت رو باید یک عاملی ایجاد کنه. در سیستم های مجازی این عامل توسط آنتیویروس ها، نرم افزارهای سکوریتی و فایروال ها انجام میشه. یکی از این آنتیویروس ها و برنامه های سکوریتی متعلق به شرکت اسلواکی ESET هست که به طور عموم هم به صورت نوت 32 شناخته میشه. جهت دانلود این محصولات و ببینیم که این شرکت ESET اسلواکی چه محصولات رو تولید میکنه، شما میتونید یک مرورگر رو باز بکنید و درش آدرس ESET.com رو تایپ کنید در آدرس بار مرورگرتون. وقتی که این آدرس رو میزنید و صفحه و وبسایت شرکت باز میشه، اگر قبل از اون در این سایت لاود نشده اید ازتون منطقتون رو میخواد که به نظر بنده همون اینترنشنال بین المللی و یا انگلیش رو میتونید انتخاب کنید. وقتی که اینو انتخاب کنید در اینجا میبینید که در اینجا شما وارد وبسایت شرکت ESET.com شدید، وبسایت بین المللیش. در اینجا میبینیم که برای کاربران خانگی و کاربران بیزینسی یا همون شرکتی محصولاتی رو این آنتیویروس و این شرکت ارائه میده. ما در اینجا برای کاربران خانگی فور هوم کار داریم. برای کاربران خانگی برای هر سیستم عامل ویندوز، اندروید و مک یا همون مکینتاش این شرکت محصولاتی رو ارائه میده. در سیستم عامل ویندوز 3 تا محصول ارائه میده: سمارت سکیوریتی پرمیوم، اینترنت سکیوریتی و نوت 32 آنتی ویروس. در سیستم عامل اندروید یک محصول عمده و پر استفاده تولید میشه. در اینجا میبینیم که موبایل سکیوریتی هستش. البته 2 تا محصول دیگر هم هستش که اون 2 تا استفاده به اون صورتی در بین کاربران وجود نداره. برای سیستم عامل مک یا همون مکینتاش هم این نسخه پروی سایبر سکیوریتی پرو نیز گزینه خوبی هستش برای کاربران مکینتاش و نهایت امنیت رو ایجاد میکنه. اما توضیحات این ویدیو مربوط هستش به کاربران خانگی دارای سیستم عامل ویندوز. گفتیم که دارای یا این شرکت 3 تا محصول ارائه میده به این صورت: سمارت سکیوریتی پرمیوم، اینترنت سکیوریتی و نوت 32 آنتی ویروس. در اینجا میبینیم که درجه بندی از لحاظ حفاظت سیستم عاملی در این محصولات از سمارت سکیوریتی پرمیوم به سمت نوت 32 آنتی ویروس کم میشه. گزینه های موجود در هر کدوم از اونها ممکنه که در یکی بیشتر و یا در یکی کمتر باشه. خب در نوت 32 آنتی ویروس این بدون فایروال هستش، برای کسانی که میخوان یک فایروال دیگری رو داشته باشن، اما در صورتی که آنتی ویروسشون همون نوت 32 باشه اما فایروالشون میخواد
مثلا یه چیزی یا یه نرم افزار دیگه باشه میتونن از اون استفاده بکنن. حفاظت خوبی و کاملی رو در برابر ویروس ها، کرمای اینترنتی و تروجان ها و همچنین بدافزارها ایجاد میکنه. در مورد اینترنت سکوریتی تا ورژن 8 وجود نداشت که همکنون آخرین محصولات این هر سه محصول آخرین ورژنشون هستش. این سه تا محصول ورژن 13 در سال 2020 ورژن 13 تولید شد که تا قبل از ورژن 8 این اینترنت سکوریتی وجود نداشت، به جاش اسمارت سکوریتی وجود داشت که بعد از ورژن 9 اینترنت سکوریتی تولید شد و اسمارت سکوریتی قبلش شد پرمیوم، نسخه پرمیوم اسمارت سکوریتی. در اینترنت سکوریتی نسبت به نسخه آنتی ویروس این دارای فایروال هستش، حفاظت کامل و جامعی رو در برابر بدافزارها، کرم‌های اینترنتی و ویروس ها و بدافزارها ایجاد میکنه. همچنین در خریدهای اینترنتی میتونه از خرید شما حفاظت رو ایجاد بکنه. در مورد اسمارت سکوریتی پرمیوم نسبت به این دوتا محصول بسیار میگیم که Ultimate Protection هستش، یعنی نهایت حفاظت و کامل رو در برابر سیستم عامل ویندوزی ایجاد میکنه. علاوه بر اینکه این دوتا محصول این دوتا ویژگیشون رو داره، این پرمیوم میتونه رمزنگاری هم انجام بده. بنابراین میبینیم که در محصولات خانگی و در سیستم عامل ویندوزی که دارای سه تا محصول هستش، بیشترین هم حفاظت و کاملترین نسخه هستش همون اسمارت سکوریتی پرمیوم که تا ورژن 8 به صورت اسمارت سکوریتی معمولی بوده و بعد از ورژن 9 اینترنت سکوریتی تولید شده و جاشو یعنی تغییر نام داده به صورت اسمارت سکوریتی پرمیوم. شما میتونید به همین آدرس وبسایت eset.com رفته و میتونید برای سیستم عامل ویندوزی خودتون با توجه به دلخواه خودتون یکی از این سه تا محصول رو دانلود و نصب بکنید. خب لازم به ذکر است که وبسایت ما هستش که activationlicenseful.ir و کانال ویدیوی ما هستش گذر 32. شما میتونید جهت دریافت لایسنس های رایگان 30 روزه، 60 روزه، 90 روزه، 180 روزه، 365 روزه یا همون یک ساله به وبسایت activationlicenseful.ir رفته و به رایگان لایسنس های نوسیودرا و اسمارت سکوریتی رو و اینترنت سکوریتی به رایگان دریافت کنید. ممنون از اینکه ویدیو رو ما را تماشا کردید. تا ویدیوی دیگه، خدا نگهدارتون.